السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، الله تعالى مبارك است و الله تعالى سید است، سرور است. الله تعالى در سوره اعراف آیه 54 می‌فرماید: تبارک الله رب العالمین. مبارک است الله که او پروردگار تمام عالمیان است. مبارک یعنی او یک شخص است، یک ذات است، جل جلاله، یگانه است، شریک ندارد و او یگانه است، لیکن کاری بی عدد خلق را، اگر این تعبیر درست باشد، عملهای عظیمی را انجام میدهد. جل جلاله و تقدست اسماء. بنابراین او مبارک است، خودش هم مبارک است، نامهاش هم مبارک است. وقتی پیش از ذبح یک چاروا نام الله گرفته میشد، یک چاروای کامل حلال میشد. وقتی که نام الله تعالی گرفته نمیشه، یک چاروای حرام، یک چاروای بزرگ حرام میشود. این دلالت به بزرگی نامش میکنه، جل جلاله و تقدست اسماء. همین گونه خود او مبارک است و سید هم هست. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه فانما السید هو الله. سید این الله است. در کتاب معرفت الصحابه از آن حافظ ابو نعیم اصبهانی. الله تعالی مبارک است و قرآن هم مبارک است. و قرآن سید کتاب ها است، سرور کتاب ها است، بزرگترین کتاب های دنیا است. الله تعالی در سوره صاد میفرماید کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب. قرآن کریم کتابی است که ما به تو نازل کردیم. مبارکون، کتاب مبارک است. صبح خیزی و سعادت طلبی حافظ هرچی دیدیم همه از دولت قرآن دیدیم. قرآن مبارک است. کتاب انزلناه الیک، خطاب به پیغمبر صلی الله علیه و سلم، کتابی که به تو نازل کردیم، مبارکون، کتاب مبارک است. لیدبروا آیاته، فراوردیم این کتاب مبارک را تا اینکه آیات او را تأمل کنند. جبریل سید فرشته ها هست و مبارک است و در نزد فرشته ها فرشته صاحب قدر است. الله تعالی میگه که تنزل الملائکه و الروح. شب قدر شب است که در آن فرشته ها میفرایند و جبریل میفراید. کلمه فرشته ها جبریل را هم در بر میگیرد، ولی الله تعالی همچون قدر کردن منزلت جبریل و سیادت جبریل، نام جبریل را علاهیده نام گرفت. تنزل الملائکه و الروح. شب قدر شب است که فرشته ها نازل می شود و جبریل نازل می شود. روح یکی از نام های جبریل است. و این چنین به بزرگی حضرت جبریل حدیث صحیحی که آمده است از پیامبر صلی الله علیه و سلم، وقتی که الله تعالی سخنی وحی را میگوید، تمام آسمان ها به لرزه می آید از شدت سخنی الله تعالی و از هیبت سخنی الله تعالی. اولین مخلوقی که سر می بردارد بعد این لرزی و بعد این دهشت، این جبریل است. و این دلالت به فضیلت جبریل و سیادت او میکند علیه الصلاة و السلام. و در صحیح بخاری و مسلم از حدیث ابو هریره آمده است که رضی الله عنه گفتند که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنین خبر داد: اگر الله تعالی بنده ای را دوست دارد، نادى جبریل، ندای جبریل میکنه، این جبریل را ندا میکند و جبریل میگه که انی احب فلانا فاحبه. ای جبریل، من فلانی را دوست میدارم، تو هم دوست دار. فيحبه جبريل، سپس اون مخلوق را، اون بنده را جبریل هم دوست می‌دارد. ثم ينادي جبريل في اهل السماء، سپس جبریل در اهل آسمان یعنی در فرشتهان ندا میکند، میگوید که ان الله يحب فلانا فاحبوه. الله تعالی فلانی را دوست می‌دارد، شما هم او را دوست دارید. پس او را اهل آسمان دوست می‌دارند. ثم يكتب له القبول في الارض، ثانی در روی زمین برای او قبول گذاشته میشه. قبول یعنی سخنش میگذرد، مردم را دوست می‌دارند. روایت بخاری و مسلم. یعنی این حدیث هم دلالت به سیادت جبریل میکنه. ببینید اگر الله تعالی یک آدمی را دوست دارد، جبریل را فریاد میکنه که جبریل، من فلانی را دوست میدارم، تو هم دوست دار. برای چی دیگر فرشته ها نه؟
برای چی؟ جبریل. این دلالت به فضیلت جبریل میکنه. و در سوره تکویر الله تعالی میگه که انه لقول رسول کریم ذی قوة عند ذی العرش مکین مطاع ثم امین. این آیات ها همش در وصف جبریل است. این سخنی که به تو فراورده شده محمد صلی الله علیه و سلم و نمایندگی رسول یعنی سخن را از این کشور به آن کشور یا از این جانب به آن جانب میبرد و بین پیامبر صلی الله علیه و سلم و بین الله تعالی سفیر و رسول این جبریل بودند. سفیر، خبررسان، رسول، فرستاده الله به سوی پیامبر صلی الله علیه و سلم. رسول کریم با وصف کرامت وصف کرد. کریم است گفت جبریل را و گفت که ذی قوه، جبریل صاحب قوت است، بسیار فرشته با قوت است. عند ذی العرش، در نزد صاحب عرش، در نزد الله صاحب قوت است و مکین یعنی مکانت دارد، آبرو دارد، قدر و قیمت دارد و منزلت دارد. مطاع، یک فرشته بسیار اطاعتکار الله. ثم امین، و همین گونه امانت نگهدار. هیچگاه به وحی خیانت نکرده است. هر چیزی که الله نازل کرده است آورده به صاحبش، صاحب شریعت جناب رسول الله حضرت محمد ابن عبدالله صلی الله علیه و سلم فراورده است. خب و پیغمبر ما حضرت محمد علیه السلام هم مبارک هستند و سید هستند، سیدی فرزندان آدم. از ابو هریره رضی الله عنه آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه انا سید ولد آدم یوم القیامه، من سیدی فرزندان آدم هستم روز قیامت. در این دنیا هم سید هستند ولی سیادت جناب رسول الله را همه درک نمیکنند، لیکن روز قیامت همه دیگر تمنا میکنه اون سیادت را، اون سروری، اون بزرگی را همه میبینند. امام هروی گفتن که السید هو الذی یفوق قومه فی الخیر، سید آنه که قومش را در کارهای خیر بالا میگذارد. و غیر این کس که هو الذی یفزع الیه فی النوائب و الشدائد، سید قوم یک کسی که در وقتهای تنگی و مصیبت همه مردم به سوی همین میدوند و یقوم بامرهم، مسئله آنها را دیده میبرد، تحمل آنها برداشت میکند، مشقت آنها را و مشکلی های آنها را و یدافع عنهم، از آنها دفاع میکند. همین آدم سید گفته میشه. سید آن آدمی که در حالتی بلای و مصیبت آمدن همه به سوی او شتاب میکنند و او از اینها دفاع میکند و مشقت و عذاب رو بر دوش خودش میگیرد، اینا رو دفاع میکند. همین آدم سید است، سیدی روز قیامت، سیدی فرزندان آدم. حضرت محمد در وقت شفاعت، وقتی که سخنی کسی نمیگذارد غیری سخنی محمد صلی الله علیه و سلم، روزی که همه از الله میترسند، یگانه سخن کرده میتونستند، جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم با سخنشون قلت یشفع قل یسمع، بگو شنیده میشد سخنها، اشفع تو شفع، شفاعت کن شفاعتت قبول میشد. سخنی پیامبر صلی الله علیه و سلم میگذارد دیگه همه در آنجا به سیادت ایشان قائل میشوند. ماه مبارک رمضان هم ماه مبارک است و سیدی ماه‌ها است. از ابو هریره رضی الله عنه آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه اتاکم رمضان شهر مبارک، ماه رمضان آمد به شما، ماه مبارک است. حدیث نسائی، شیخ ناصرالدین حدیث را صحیح گفتند. شب قدر سیدی شبها هست و شب مبارک است. الله تعالی میگه که انا انزلناه فی لیلة مبارکه، ما این قرآن را در شب مبارکه نازل کردیم. شب قدر، ما این قرآن را انا انزلناه فی لیلة القدر. در جای دیگر الله تعالی میگه که ما این قرآن را در شب قدر نازل کردیم. در جای دیگر در سوره دخان آیه 3 الله تعالی میگه که انا انزلناه فی لیلة مبارکه، ما این قرآن کریم را در شب مبارکه نازل کردیم. شب مبارک یک شب برابری 1000 ماه عبادت است. بهتر، نه برابر، بهتر، خیر من الف شهر. شب قدر و عبادت آن از 1000 ماه یعنی 83 سال و 3 ماه عبادت بهتر است. شب مبارک است و سیدی شهرها، سیدی شبها هست، یعنی سروری شبها. و حافظان قرآن کریم، حاملان قرآن کریم مبارک هستند و آنها هم سید هستند. الله تعالی در سوره عنکبوت میگه بل هو آیات بینات فی صدور الذین اوتوا العلم، بلکه این قرآن کریم آیاتی هست روشن آشکارا در قلب آنهایی که علم داده شدند.
ثنا به اهل علم، ثنا به بردارندگان قرآن، حافظان و حاملان قرآن. و حدیث حضرت عثمان رضی الله عنه است که پیامبر صلی الله علیه و سلم گفتند که خیرکم من تعلم القرآن و علمه، بهترین شما آنی که قرآن تعلیم گرفته است و قرآن تعلیم داده است. روایت بخاری. و اینچنین حدیث حضرت عایشه رضی الله عنها از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت کردند که مثل الذی یقرأ القرآن و هو حافظ له مع السفرة الکرام، مثال آن شخصی که قرآن قرائت میکند و قرآن را حفظ کرده است، مرتبه او همراهی فرشتگان کرام. کسی قرآن میخواند با تجوید با حفظ کرده است، مرتبه او همراهی فرشتگان کرام است. و مثل الذی یقرأ القرآن و هو یتعاهده و هو علیه شدید فله اجر عظیم. این لفظ بخاری است. و مثال آن آدمی که قرآن میخواند و تکرار کرده میایستد، قرآن برایش فراموش شده میایستد تست. این آدم حافظ نه، حفظ میکند ولی فردا فراموش میکند، تکرار کرده میایستد هر روز. و هو علیه شدید، قرآن حفظ کردنش براش مشقت است. فله اجر، این آدم دو تا ثواب میگیرد، ثواب قرائت قرآن و ثواب مشقت. روایت بخاری. و از ابو موسی اشعری رضی الله عنه آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم این من اجلال الله اکرام ذی الشیبة المسلمی و حامل القرآن غیر الجافی فيه غیر الغالی فيه والجافی عنه و اکرام ذی السلطان المقسطی. رواه ابو داود. ابو موسی اشعری از پیامبر صلی الله علیه و سلم روایت کردند که گفتند از احترام الله است، از بزرگ داشته الله تعالی است. یعنی کسی که همین سه کارا کند گویا الله تعالی را بزرگ داشته است. سخنی پیامبر است صلی الله علیه و سلم. از بزرگ داشته الله تعالی هست احترام موی سفید مسلمان، یعنی شخصی که موی و ریشش در اسلام سفید شده است، یعنی از جوانیش تا پیران سالگیش در طاعت و عبادت و عمل کردن به شریعت به سن کلان سالی رسید. این احترام کردن از احترام الله است. برای چی؟ برای اینکه آدم بسیار سالها الله تعالی را عبادت کرده است. و از جمله احترام الله تعالی احترام حامل قرآن، کسی که بردارنده قرآن است. لیکن دو صفتش ذکر کردم پیامبر صلی الله علیه و غیر الغالی فی، آن که غلو نمیکنه در قرآن، زیاده روی نمیکنه. والجافی عنه، آن که بی اهمیتی و خنوق نظری هم نسبت قرآن نمیکنه، بلکه وظیفش نسبت قرآن تمام میکنه. همین آدم قاری را احترام کردن، حامل قرآن، خواه مفسر است خواه حافظ است، این از بزرگ داشته الله تعالی است. و اکرام ذی السلطان المقسطی، و اینچنین از احترام الله تعالی است احترام مویس سلطان عادل، پادشاه عادلی که به خلقش عدالت میکنه، کسی را ظلم نمیکند. اینم اگر احترام کنید گویا الله تعالی را احترام کردید. روایت ابو داود. خب این برای چی بود؟ ببینید، الله تعالی بزرگ است، سید و مبارک است. جبریل سید و مبارک است. جناب رسول الله صلی الله علیه و سلم سید هستند و مبارک هستند. قرآن سیدی کتاب‌های مبارک است. شب قدر مبارک است و مبارکترین شب است. ماه رمضان مبارکترین ماه است. قاری قرآن هم شخصی مبارک است و سرور است. حتی الله تعالی پیامبر صلی الله علیه و سلم اهل القرآن اهل الله و خاصته، اهل قرآن اهل الله است و از جمله خاصهای الله است. اینا برای چی ذکر اینا را کرده؟ اینا همش به شب قدر دخالت و دلالت میکنه. در این شب، در این شبی صاحب قدر، در این شبی صاحب قدر و منزلت، الله ذو القدر، صاحب قدر و بزرگ و مبارک، به واسطه جبریل فرشته بزرگ و مبارکش و پیغمبری بزرگ و مبارکش قرآنی بزرگ و مبارک نازل کرد. و این هم باشد در شبی در ماه مبارک رمضان و که ماه مبارک است و سیدی ماه ها هست و در شب قدر آن و از همه شاهی اعضاهای انسانی قلبش است. پیامبر صلی الله علیه و سلم میگه ان فی الجسد مضغه، در جسد آدمی یک گوشتپاره هست، اگر اون گوشتپاره اصلاح شود تمام بدن اصلاح میشه، اگر اون گوشتپاره ویران شود تمام بدن ویران میشه. الا و هی القلب، آگاه باشید که وای قلب است، شاه اعضاهای بدن قلب است. علی قلبک لتکون، برای قلب تو ای محمد صلی الله علیه و سلم، تا اینکه تو برای تمام مردم خوش خبر دهنده و ترساننده باشی، آگاه کننده مردم باشی. یعنی به قلب پیغمبر صلی الله علیه و سلم
در شب قدر آن نازل شد. بنابراین شب قدر شبی مبارک است و شبی بزرگ هست و تا آمدن شب قدر یعنی 2 شب دیگر مانده است. این شب اگر شب 18 باشد 19 و 20 2 شب دیگر باقی مانده است. بنابراین این یه نوعی آمادگی و شب قدر چی شبی هست این یه مقدمه بود برای شما تا اینکه دانید که این چی شب است.